وادیم جمزم اینجا بچه وادیم جو ببریو آنی که خدای پاپا را میده داریم که یک بچه دارم یا ببرو بفریو بخاطر داده می دو بله؟ چرا ماما گریه میکنین شما؟ ها؟ او دیره که برای ماما می دختره خود بفریجو دختر کنی؟ این دختر شما نه؟ میرفشین؟ چرا میرفشین ماما؟ مجبوری باقی کبوشی که چلوی دیگه که میرفشین است دخترک مقبولی داره ماما فقط خورتکیامه من خورد که بودم از این مقبول تری بیدم حالا برای من میفروشم بخاطر که ما زن خور عمل کنم زن مریضه مگره ببرم با پاکستان بله با پاکستان چند ماه پول ماه ماما سلک کالدار مصرف داره سلک کالدار؟ بله به چند میفروشی مامایی؟ به 80,000 80,000 ماما من براره دارم انا برار من بچه داره ایچی دختریه ها برار من بچه داره دختر نداره یک روز گفته اگه جامعه فرزندی و کار شد بگیر آمد و من پیدا کن انا مایه سه کنم من برین در سلام بله براره انا در سلام ای بر که بری ازی برم ایت رای ازی برم ایت رایه وادوان رای نزدیکتره بله ایتم نزدیک ایتم بیا برانم ایتو بری بله البته تیاره بله بله بده دستم ماما بگی میتونی بگی بگم بیا بیا بیش برو بیش برو بله بیا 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 ماما همه دست سرمون برسیدی عالمی سرمونه ماما جو دختر خود بگی بله ماما ما برو خب بگو برو همین جیمه بشی بیشینم ماما ماما جو اینجا به سایه بشی برو دختر اکتون مریض نشه به ایلا ایشتا برق شد من که در گرفتم اگرمی 1 ساعت خیر از ایمی برق ما ندیدیم گیلا چه کار با خیش میکشی؟ یک مرتکه خوب خود یک دختره چیچیلکی یک دختره که داره من میتونم تک و چیتیر میشدم انا دیدم مرتکه گریه میکنه انا گریه میکنه گفته که ما دختر خود میفروشون که زن من چون میبرم که با پاکستان عمل کنم سلب دیپی کالدار مایه انا پول ندارم خیلی میام میتونم گریه میکنه دل من بزرگ شوخی انا دخترک مقبولی خطیقه چیچیلکی میخوایم بیارم زن شما گفته که من یک پسر دارم من دختر ندارم اگه باشه نمه دختر پیداش یکی بستانم همه بخره خب برای خدا با ما دختر نداده چه کار کنه؟ خب او میفروشه نگو چند نمیدونم 80,000 80,000 من پول دارم تو خبر نداری؟ شب نیستی هم بده قیستی بده شب او مرتکه که دختر خود میفروشه او مشکل داره مریض داره او پول آجر بکار داره با او خیستی و میگی
اینا شاید بزو بگیم جمعی 500 بده جمعه به جمعه 500 بیا ببور تو اگه بزو بگی بده جمعه 500 بس 15 سال پولای پره میشه خوبه دیگه با 15 سال خوبه دیگه پا بیاقلی خود نتوی که بفریش تو که خطه شد باید روز بادار کنی پولا پیشکش گستونی بدیم پیاری ها خوبه پیاری دیگه خدایا من بد کردم پیاره بابا لالا پیاره و امغت دختر خونه دختر و امغت پیار خونه ایشت پیاره که امغت دختر خونه گردن ما بند باشه دختر امغت پیار خونه پیار امغت دختر حالا به کجا میدم؟ کی؟ همین مرتبه که میفروخته همه ما میگه یک بیل چینگی دیوار شیشته گفتم من کجا ایگه اقل بالا بیا دون درس را و در سرا حال معطله گفتم برای من دختر نداره دختر میخره خب کو برو سکو تر کسی نباشوی بیاره خیلی باشه این چیزی کسی رو نمیپوشه من که زن بیشتی میگه تو زن رو نپوشه از اون خود تو میته تکلیف داری بی عقل بی کمالی بفهمیدی او صاحب فرزند شده خود تکاکیه خود شما ببینیم بگیم مادر اینجا میخواه بگیم بیا بشی خودی رو دست بده خود تو برو بیاره که جمال مبارک نگاه کن و سه کنی بیشتر و دمه خود تو چه کلیه والله این برار من که خود سرقی شده خود نمیفهمه که چی میگه بچه خاله بله برار رو میگم بیا بله بیا میخره بیا یالا بیا اشتمه خوی لالا خیلی سلامت جرسی خیلیته این پیار از اینه این پیار نه این دختر شما نه نگفتم شما میفرشین برا برای من مجبوری گریه اصلا میکنه تیفه گریه میکنه چه کار کنم مجبور دیگه برای من مداری و مریضه مگره ببرو به پاکستان عمل کنم خیلی خیلی لابوشی گریه نکنه مریضی هم از طرف خدای پاک گریه هم حالا چوب کنم که بگی چیکار دختر شما نه اسم عزیز چیه گناه داره پولای بری این به چند قیمت کده مرار جا این برای من مجبوری به 80,000 به 80 خیلی نیه نه برای من اگه مجبوری نباشه آدم فرزند خود میفروشه گریه نکنه خیلی مریضی و تیری هم از طرف خدای پاکه ما خدای پاک برام این تشریف کرده چه کار کنی؟ ما شما مگر به هر حالتی که هستیم خدا خود شکر کنه بفهمیدیم به گشنگی، به نجوری، به تیری، به محمد راست میگی مرارمه گناه داره پولای بری ماما اگه مثلا ماما بچه خاله اگه برای ما بخره دختر نداره هفته 500 پولا شما بده گپی نیه آخ تو پرگپی نکنه خب او شیری که تو داری اون بفشه به سر جایی هفته 500 ای برای چه چیزی ما مراد کنیم من دختر ندارم یک پسر دارم 10-12 سالم میشه عروسی خوربه کردم خدای پاک من یک پسر دارم مکر مجبوری خود شما میفهم از ستم میفریشم من سکل بابرم من چیز گفتم میخرم نورولا و سکل شما میخرم نه ما یکی بزرشی سکل خدا سکل میخرم نورولا سکل میبرم میفریشم او چیزی که نورالله مایه به درد خود میخوره به 20 مایه گردن من به 20 مایه من 25,000 روپیه چند روز میشه میرستوندم به 20,000 روپیه بدم به 20 مایه پولازی میشه من خیلی میمم باز هم اون سکیل اگه میبینی میدی به نورالله بگم 5,000 که به بین ما و تو نمون دو نیست کنیم ماما خیلی خیلی من چایه چند وقت هسته؟ ای 8 ماهه 8 ماهه ها؟ نام خدا به چیه که نیم ساله معلوم میشه 8 مایه سه کن برار جو سه کن خیلی گریه نکن جیگر برم خون من برم سکل میفروشم
سگو بگم 5000 که به بین ما و تو نمون رمضان گفتن نسبت خوبه بگم من خاطر آجیل پول بکار دارم خدا گیله اگه بیست ندارم مرد بده برای خوب خب باشه سکنو مایه دیگه او چند دفعه به من بو گفته خوبه برار جو بله امینا که خیلی من به شما خیلی نمیگم 5000 روپیه مراد من بکنیم و ما 75000 روپیه میمیم بچه که به ما بدیم که ما هم بچه ندادن دیگه امیر به خوب جمع کنیم خوبه برادر برار جو بله 20000 روپیه که پول به شما بدادم نه برای من بانگام یک خط نوشته کنیم که ما دل جمع شون 55000 دیگر هم شما بریم برادر صحیحه؟ صحیحه بله ما باستو بیام دست را شما می چی می؟ چی می؟ چه کاری؟ پنچر من برو پنچری گیرم می چی می؟ چه؟ سکه رن رن دک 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 رن بابا برا تو گرون میگه انا برارم سکو تو 25000 میگه بابا نفهم تو سکو با خاطر که برار مامای به خود دختر بخره انا گفته اگه باسکیل سکیل می که ما خاطر پولای ما بودم و دختری بخورم خود ما دختره بخیر ها مرد که حتی میری فیشه دختر خود میری فیشه ببی پول سکی نه او 80 میگه دیگه ما چوب 80 میشی یا خب ما دختر کار رو داره خب حالا اشتره چی رقم؟ اما 25 نه نه 25 خیلی بابا برار من گفت سکو من 20000 برای برا خوب بگم 20000 که دیروز هم میخریدی پره روز هم میخریدی سکو برار من گفت پولای نسبه کنه اشته نسبه کنه گفتن امو پولای که با وسط ما اتونه 50000 بفهم 50000 گون نسبه آخیره برای بگو بفهمیدی؟ بابا 22000 22000 22000 مونه اگه میده تو برو موتور بیاره که پولای رو نقد بده حالا دست کنم من میگم ایست کن برو باسکل خوب چه ما این برو پنچری گیرم دل دم پنچری میگه میرم میایم برار جو دل مرتکب خود دختر خو مرتکب من خونه ما شیشته ما تا یک چر بیتی میخونم برو بیا باش امیر پس باسکل خوب سلامت بیا آی شمال لال زار باشه و من چی دلارم ای زمستانش بهار باشه و من چی ای جان محبوب آی شبا بگیری و روزا بزاری الله رفیقا انتظار باشه و من چی انا بردم گیله بره ستار برو دیگه من اما خدا تیزیم همین دیگه بسته کرد 22000 انا اللي برار ما میاره میای خودتو گرم کنه باشه که می تلفاک خطر تاب چیز بگذارم من برو باشه که گرم اشاره میکنه خب اشتغل الله بخير يا راس بخير شكرا اگه 22 500 روپیه دیگر هم با از اینجا تا انداختی تقول لا خودش ما برش ما بگفتم ما از 20 بالا نمارم با سوالی که چند چی شده قال گفتم ما 22 آخره مایم اگر میده که خوب دیگر من زرا گیلک مر بیام یالا حالا دیگه گیلک نفت کرده خودت اگه نه یالا فور یالا بخیر دید بیا از مور موتور به کاره ای موتور تمیزیه خود تا روز اول بدیدی خوش کردی باز حالا که انگومه پول بکار داشتم انگنه 25000 دیروز و پره روز هم تو گفتم کمتر نمیده چوش بگیلم ما خوب
کلیای داور اسنادای رم بده کو کلیایو کسی تو نیه؟ کلیای کسی تو نیه؟ تا خونه برو بیار برو اسناد به کسی منه گیلاد پیش منه موتور دیگه همین تو موتور برو بله نور الله یه حاجت سعی کردی نداره 10 نفر برو نشونده باور کنم یه اصلا حال مجبور شدم که خوب لالا پول عاجل بکار سنگ کلو خیانی رمایم من خوب لالا یاره یا از ریفه هم من نقص میکنه از این موتور هر موبیل لالا نقص داره اینه که تو به فایده بفروشی ایلا خب اصلا دایم گیلا که خودی بکو برم کلاه رو بودم بده اصلا بودم بیار صحیحه؟ صحیحه ایلا برو 22,000 نور خوبه یاد داری؟ می تو ایکو بشیم شعار شد حال همه سکین سیاری تو یاد نگرفتی شعار شدنه او این خاره که تو چپه سوار میشی سکوی اشته بالا شده آره واسه که از گردن شما بگشت دیگه باز ما همین خراب کنه عجب برار دارم معلم چه کاره؟ هستی؟ ولی یا بفرمایی یا الله خوش آمدی خوش باشی شنید چه خواهد؟ یاره بخیر خوب خیریت و خیره شفا باش یاری چی کنم؟ دیونگی کردی ها چه خواهد اشتنی؟ یاری خوب بخیر خیریت خوب هستی؟ سلامت چه کار کردی تو؟ آخه این کار من به سر تو خیلی حساب میکردم میگفتم آدم هوشیاری آدم فهمیدی تو بوشد دیگه نه بوشد هم مجبوری هم بیچاره تو گریه کرده بیامد به سرم او هم میگفت هم مجبوری هم این کار کردم آخه این کار آدم چه جگر گوشه خواه اولاد آدم میشه گوشی خونه پده تو چرا به ما نگفتی؟ به قوما خوی چی نگفتی؟ بی مشوره بخیستی همی کار کردی تو اول بی کس و بی باریسی تو 80,000 روپیه من کجا میاردم میبردم تداوی تو میکردم به قوما بگفتی؟ نه نگفتم دیگه من بگفتی که من این کارم میکنم به چه خاله؟ ایشته دل شدی تو اولاد خوب بردی بفروختی چی خبر داری من دلمه نه چی خبر داری از دلمه؟ تو به من بگفتی به چه خاله من تو مشکلی دارم کمک کنه ها؟ روی من نشو نه روی من نشو این روی تو بشد اولاد خوب بردی ایشته به کی به کدور خودت دیگه بفروختی به مقلا بالاتر بود به چندی دادی به چه آدمه؟ 75,000 بخدا چی کنم که بریم بوده که پاوس کنیم ما بریم با تو پولتیات میکنم آن 30-40,000 البته اون وقت 50,000 من که تو میدم از اگه قوما هم هرچند نامرد باشم بگم من خونی 1,000 روپیه خونی 500 روپیه بدم با تو پول تیار میشه 1 لک 2 لک پول ما تیار میکنی آن 75,000 دیگه پولا رو چیکار کنی کجا باز میاری ها خدا مهربانه بیش شک خدا مهربانه خدا گفت اولاد خوب بفروشه نه با کجا دادی بچه همین خیلی بالاتر یک بادن تو بردیم وقتی خبری مستونی وقتی آلی امیده بچه خاله پولای چی کردی آخه ما برفتیم با پولای چی کردی بابا خط نوشته تو کردیم بچه آدم یا موتر کنیه پولای چه کار کردی و از من خط بگریش گرفتم بچه تو خاله من اون رزی میسازم پولا باید پا دست نمیدم بچه طور مستونی کو پولا پولا اونو بخونه وقتی پولا رو تو که بریم وقتی بچه خاله وقتی زد تو ایشته دیل شدی اولاد یعنی خود دادم. من مستونم تو کار نداری به مقبولی خودی مثلا من گپ میزنم نه بریم بچه خاله برو پولا رو داره آدم جیگرگوشی خورم میبره میفروشه اولاد خود 10 میلیون بدم بچه خود آدم نمیده آنه من بیرون میشم بچه خاله بیادم دیگه